بعضی از وطنداران ما در ایران زندگی میکنن و برگه سرشماری هم از طرف دولت ایران دریافت کردن. اونا از ما سوال کردن ما با داشتن برگه سرشماری باز هم از ایران اخراج میشیم. پاسخ به این پرسش شما و پرسش های مهم دیگر شما که در مورد کارت اتباع و یا همان کارت هوشمند اتباع دارید در این ویدیو به تمام سوالات شما پاسخ خواهیم داد. سلام و وقت شما بخیر وطنداران گلم. امیدوار هستم جور صحتمند و سرحال باشین. نوید جایش هستم و با یک ویدیو دیگر در خدمت شما عزیزان قرار دارم. دوستان عزیز، قسم یک اکثر شما در جریان هستید و ما هم چندین ویدیو قبلا منتشر کردیم که دولت ایران هفته گذشته روز شنبه یعنی 20 آبان ماه رسما اعلام کرد که ما روند توزیع کارت های هوشمند اتباع را در ایران آغاز کردیم. ولی با وجود از این هم بعضی هموطنان ما از ما سوال کرده بودند که ما در استانهایی که زندگی میکنیم هنوز در دفاتر کفالت ما روند توزیع کارت های هوشمند آغاز نشده و این یک سوالی بود که آیا این روندی که گفتن شروع کردیم و این خبری که پخش کردن و شما آمده چند ویدیو پیرامون از این نشر کرده، آیا این همه دروغ بود و یا هم اتفاق خاصی در استان ما افتاده که در این ویدیو با همه اینا پاسخ خواهیم داد. وطنداران ما که هنوز شاکی هستن که در استان از اونا روند توزیع کارت هوشمند هنوز آغاز نشده. در پاسخ به اونا باید بگیم که هنگامی که حکومت ایران اعلام کرد که یا دولت ایران اعلام کرد که ما روز شنبه یعنی 20 آبان ما روند توزیع کارت هوشمند در استانها شروع کردیم، این به این معنا نبود که این روند سرتاسری در تمام استانها شروع شده باشه. در اکثر استانها شروع شده که شروع از این یعنی افتتاحش در استان فارس شد. برای نخستین بار در استان فارس آمدن و این کارت‌ها را توزیع کردن، ولی بنابر دلایل شاید هم تکنیکی، شاید هم مشکلات دیگری و بالاخره به دلایلی که نزد حکومت خود ایران بیشتر معلوم است، در بعضی از استانها که انگشت شمار هستند هنوز روند توزیع شروع نشده. ولی وطنداران ما تشویش نکنند، به زودی در استانها هم شروع خواهد شد و این احتمالاً هر مشکل تکنیکی یا هر چیزی که است احتمالاً یکی دو روز شما بعدتر شروع شد در اون استان شما، ولی شروع میشه. بابت از این شما تشویش نکنید. وطنداران دیگر ما سوال کرده بودند که هنگامی که از دفتر کفالت با ما تماس گرفته میشه با چه اسناد و مدارکی رجوع کنیم به دفتر کفالت و اونجا تشریف بریم. دوستان عزیز، هر اسناد و مدرکی که داره حالا به هر کس فرق میکنه. کسی برگه سرشماری داره، کسی هم کارت آمایش داره، کسی هم پاسپورت اقامه تحصیلی داره، کسی هم اقامه تجاری و سرمایه‌گذاری داره. هر اسناد و مدرکی که شما دارین که مربوط میشه به حضور شما در ایران و نمونه گرفته به دفتر کفالت مراجعه میکنید و در کنار از اون در منطقه‌ای که زندگی میکنید، در منزلی که شما زندگی میکنید حتما اونجا اجاره گرفته و اسناد مدارکی از گرفتن اجاره تان داره و کد راهگذری داره، اونم میتونه حتما گرفته به دفتر کفالت مراجعه کنید که هم ثبت همین اطلاعاتی میشه که در کارت شما درج میشه و یعنی ثبت مدارک شما میشه. پس از این تحولات اخیر در افغانستان اتفاق افتاد، در کنار از اینکه هموطنان زیاد ما قبلا در ایران بودن و زندگی میکردن، یک تعداد کثیر دیگری هم راه مهاجرت و پیش گرفتن و وارد ایران شدن. اکثر وطنداران ما که وارد ایران شدن با ویزای سیاحتی رفتن، ویزای تجاری رفتن و یا هم ویزای تحصیلی رفتن و با اسناد مدارک قانونی رفتن، ولی اکثریتشان فاقد تمام نوع اسناد مدارک بودن و کلا بدون اسناد و از راه قاچاق وارد ایران شدن. حکومت ایران با درک شرایط حاکم آمد و برگه سرشماری به تمام هموطنان ما توزیع کرد و این بلا استثنا بود. هر کسی میتونست که این برگه سرشماری را بگیره بابت از اینکه یک آمار و ارقامی داشته باشه از کسانی که وارد ایران شدن و حداقل به نحوی تونسته باشه این آمار و جمعیت عظیمی که وارد ایران شد اینا را مدیریت کرده باشه. که اکثر هموطنان ما همون زمان گرفتن برگه سرشماری گرفتن و اکنون با اونا کارت هوشمند اتباع هم داده میشه. ولی بعضی از هموطنان ما یا از روی غفلت و یا هم از روی سهلنگاری و غفلت و یا هم در خلای اطلاعاتی قرار داشتن و یا هر دلیل دیگری از گرفتن برگه سرشماری در آن زمان باز ماندن و اینا کسانی هستند که امروز سرنوشتشان معلوم نیست و هیچ اطلاعات دقیقی در مورد از اینا وجود نداره که آیا به اینا هم این کارت هوشمند توزیع میشه و یا هم نمیشه. برشان این کارت هوشمند میتن و یا نمیتن. اما گرچه این گرفتن برگه سرشماری تو یکی دو هفته قبلا برشان میداد که درخواست میکردن، ولی کسانی که با وجود از این هم که تا همین یکی دو هفته قبلا نگرفتن باز ماندن. اما احتمالاً که تا ظرف چند هفته و یا هم یک ماه دیگر این در حد احتمال است دوباره روند توزیع برگه های سرشماری شروع شود و حتما این برگه ها را دریافت کنن و برگه ها را بگیرن، به خاطر از اینکه با داشتن اون برگه ها میتونن که کارت هوشمند بگیرن. ولی در غیر از این که اون برگه را نداشته باشن
احتمال از این که اونا دیپورت شون و یا برشان اصلا کارت هوشمند داده نشه وجود داره، ولی این احتمال هم وجود داره. پس از اینکه کسانی که تمام مراحل قانونی را طی کرده بودن، یا مثلا کارت آمایش داشتن یا پاسپورت داشتن، اقامت داشتن و یا این برگای سرشماری را داشتن، تمام اینا خلاص شوه، این به کسانی که فاقد تمام مدارک هستن اینا را هم بالاخره گزینه بر اینا هم ایجاد کنن، ولی در حد احتمال شاید هم اصلا به اینا کارت نته و اینا را از ایران دیپورت کنه. پس شما هوشیار باشید دوستان عزیز، در صورتی که شروع میشه دوباره روند توزیع برگای سرشماری، حتما برگه سرشماری بگیرید. و تعداد عظیم هموطنان دیگر ما سوال کرده بودن که با وجود از این که یا خودشان یا اعضای خانوادهشان یا دوست و اقاربشان یا کسانی که میشناختن با وجود از این که برگه های سرشماری داشتن، ولی اونا دستگیر میشن و از ایران اخراج میشن و دیپورت میشن. وطنداران گلم، پاسخ سوال نزد خودتان است خیلی هم واضح است. وقتی که شما برگه سرشماری را میگیری، مثلا از تهران میگیری، شما واضح در پایان برگه سرشماری نوشته است که شما حق خارج شدن از ایران از تهران نداری و تنها در استان تهران میتونی شما با این برگه تردد کنی و رفت آمد کنی، و یا هم کسانی که برگه کار دارن در همون استان ایران میتونن کار کنن. هیچ وقت شما حق نداری که با این برگه سرشماری بری به فارس بری مثلا به شیراز بری و یا هم به استانهای دیگر. هموطنان ما که دیپورت میشن، مثلا از استان شیراز آمدن برگه سرشماری گرفتن، با اون برگه سرشماری پا میشن میان ایران، پا میشن میرن فارس، و یا هم بعضی استانهای دیگر است که اونجا برگه سرشماری هم نمیتن و اصلا به مهاجرین، چه افغان باشه چه مثلا امریکایی باشه چه هزار کشوری باشه، اصلا دولت ایران اجازه نداده. چند استان است که هیچ کس اجازه نداره اتباع خارجی که وارد اون استانها شود، ولی بعضی از هموطنان ما میرن در اون استانهای ممنوع هم وارد میشن که قطعا اونجا دستگیر شون، دیپورت میشن و اخراج میشن، و یا حتی استانهای دیگری که با برگه سرشماری خود اجازه ندارن که اونجا برن ولی اونجا میرن. پس دلیل از این که شما اخراج میشی و دیپورت میشی این است که شما با برگه سرشماری از یک استان گرفته و وارد استان دیگر شده، قطعا شما را به صورت دستگیر کنن، دیپورتان میکنن و شاید هم احتمالات دیگری هم وجود داشته باشه و دلایل دیگری هم وجود داشته باشه که شما دیپورت شده باشه، ولی دلیل عمده‌اش هم است که با داشتن برگه سرشماری از یک استان وارد استان دیگری شده. دوستانی که جدیدن آمدن و وارد این ویدیو ما شدن و این سوالات پاسخ سوالات شنیدن و هنوزم نزدشان سوالی باقی مانده و پاسخ خود پیدا نکردن، دوستان عزیز ما تقریبا 4 ویدیو قبلی هم ثبت کردیم در مورد همین کارت هوشمند و سوالاتی که هموطنان ما پرسیده بودن، یعنی سوالات بیشمار هموطنان ما پرسیدن و ما به تمام این سوالات در 4 ویدیو قبلی پاسخ دادیم. در صورتی که شما جواب سوالتان در این ویدیو پاسخ سوالتان پیدا نکردید، قطعا رجوع کنید به ویدیوهای قبلی ما، حتما پاسخ سوالتان پیدا میکنید. و در صورتی که بازم پاسخ سوالتان پیدا نکردید، حتما در بخش نظریات همین ویدیو پرسشتان بپرسین. البته پرسش‌های منطقی را بعضی هموطنان ما پرسش‌هایی را مطرح کرده بودند که خود حکومت ایران قادر به پاسخ گفتن به اون نیست، ولی پرسش‌هایتان پیرامون کارت هوشمند و کارت ادبار پرسشی که داره در بخش نظریات همین ویدیو بنویسید، قطعا ما در ویدیوهای آینده ان شاءالله تا حد توان ما براتون پاسخ را خواهیم کرد. خب دوستان عزیز، به پایان ویدیو رسیدیم. دیدگاه، نقد، نظر، انتقاد و پیشنهاد سازنده تان و در قالب چارچوبات ادب حتما در بخش نظریات با ما شریک کنید. همچنان ویدیو را لایک کنید و با دوستانتان و هموطنان ما در شبکه‌های اجتماعی به اشتراک بگذارید. در پیام رسان‌ها همراهتان در ارتباط هستم به اشتراک بگذارید تا اطلاعاتی است که میتونه مفید واقع شه به تمام وطنداران ما در ایران زندگی میکنن یا هم اقاربشان در ایران است، میتونه این اطلاعات دست به دست شه و حداقل کمکی به اونا کرده باشه. همچنان اگر عضویت کانال نگرفتید حتما عضویت کانال هم بگیرید تا از ویدیوی بعدی ما منتشر میکنیم شما دوستان عزیز مستفید شوید. تا ویدیو دیگر و تا دیدار دیگر شما را به الله پاک میسپارم. وقتتان خوش، الله نگهدار، بدرود.